دست اون داره تو دست آمد خان راه تا بینده همسایت آبرومون رو برد کنید هدید آتمو رو واسطه انتظار راضی نی بوی نه؟ برای باز کنم یعنی باید سکو خود از هم سره چه همون رو سقط کنی برای یکی دوره تا؟ راضی نی بویدم نه؟ اگر ای جوش نیخی شیک به او جوش خاشتی کنم ای بینی بیا مامور خان بام بیچه وردان کردمت ایری خلفزه سره نیخوام و یه بیشتر هی زرد به چشم بیا من پنزره سلام بکن نیخواه بجیری بی راضی آبوشی و جوی میرد کنی مانه چیزی راضی نبود تا آخر میگه زفلانو بابا تفایم بزنم بابا تفایم بزنش سلام بکن ما سلام دردی کنه زلم خانی رو من روستا من ای در همسایه دارم زمینه نمیسونه خان ما الان سرم دردی کنه گوش من به حرفل پرنج هی با حضرت عروسی کنم تو باید او رو واسی تا به تشنهی گسنهی بمیری من سرم دردی کنه میخوام برم زران بغل کنم روی خلصم تا همیره به سرما واس تا هر موقع که راضی وابی باشه کامله حضرت آواده راضی نیبوی با همون باسی تا هات زاری باش راضی نیبوی همون سرما باس تا هات زاری آقای امپراتور خواهشتی کنم گوشیت بیاد از زمزن مجد رامنان کرونه خدیجه برام بد میشه یعنی اینه وزور ایدن من گیو میرم مزبورم بیا زود باش بجیر گوشه الو کورنی ازدلا کورنی بیان زادم بده حديثا مثلا كم رفاع يوم نزلت لهم حتى يكوني ويسروا لي بيجازوني من كوني وردنا مونه خالم که زفتونه خمونه کردن من زندان حديثا حتى اللي جنان نبو نزلت لهم حتى جنان نبو فقط خدتوا لي فقط يدوي غطاء كوشي نفع من زاجة مزكي زیبیا حتى يبقوا شو صوتهم نزلت لهم فقط منتظر تنظیمیه خداحافظ زیبیا کشتی بیاده بیاده نمید
آقای اپراتور به نظرم خوشه برم باز کسیش من خوشه خدیجه ستو آزادت کنم کبرو متداخل جهود کنه جهود خویز مکنم ذاتی خديجة إنك موسي زارة موسي سليبيو خدیجه این ستار روی تعرف چی کرده؟ زنیگه شما دیم تو هذا خمير بشي بشي تعالوا خديجة خديجة يتعرض ثاني نور راديو چطور گرفتن تو؟ چطور ما کو بردن تو؟ رفتی اونا همشون منم او رو میخواستم فرار کنم رفتم پشت یه سنگی و من گرفتنم دیگه نه تو بره
تا بره میترسم از این مومنه بود دوستم میان بیا وایی بیا برف همون جلو شو برس خیلی خوشحالم خدایا شاکرت من خوشحالم که من زاد خدا ولکم ره الان جو بیار آبی وقت آمد خانه خواهر شد این دفتر دست آوردم نمیتونم دست رو بدم خدیجه شوابی باید ره سرشنای دایی شدی بعدی کنه بگیری خیلی سرده صدف اومد تا من روستا نیدمه دیگه میگه شما روستا نیدمه آدرس مدابی خواه یکی افراد خان کارابی زیدمش خیلی زیدمش خبر داری تارش چطوره؟ گوشی ما رفتیم که خان ها ایگو یکی به افراد مهجتی باز نیره حالی چند خیلی بخیم
خدیجه تا بره تا هر کی دیر آبون بهتر مون من با خود عد با سامن تو تو یا خدیجه نجات دم یا احمد خانی کشم فقط باید تایترین دیر آبون خدیجه تایترین دیر آبون چه دادن یا نگرن تشییع سی وقتی میرو خدی به طبره همیه تشییع سی ورکی خدای که نوه دیار بود پسر بیدار از بیو تو به روستا تو خیلی دیرا بیرون بیو زمینت مال اون روستایه شده هوا خاصة تيكر بشخ نه تو خاصه آقل بخواستم میداره خدایا شکر خدایا شکر چین نه دست او روند بالا دست آمل خان را تا بینده بلا اینو بگی سفا داری کش خیلی سنگینی زهرا نه خاصه کنی هوا سرده به نظر اون نیان تا قرای الگردونی رفت دل مزه اما دریا خدیجه روستان خیلی دیرابی من در دل مزه اما دریا خب دل مزه اما دریا گفت تا هر تاریابی با هم خدیجه نزاران نجات بود آقام خانه اون زیام و من گم به تا دل مزه دریا برام روستا منم چه خبریا خیلی منتظر واسم گفتم نیه هم که قبول نکردی منتظر مواسه سعی نیستیم ارزش داره انگاری دنیا ندانمه برد نانتای خان خب ما آخرش قابلش واسم خوب حرف که المزیرو ما آخرش ای خانش چستی دام منت قولتی دام آخرش با ای خانش چست دام ای افراد چه تشمون ای کوهله بیرون بزن آمه سوشوی تا یه دفعه لذ از بازی نکنین با ای زونر تا وقتی باطنان دا زعلم میره تنها آرزویی که داشتم که دست تو بیارم که بتونم بیام نجات تو برم این چند روز با خدای خام عهد کردم که کنار زران و خین مکتب و مالی با هم نجات برم بیای اومیم قبره میده دریا یه شب یکی بذاریم اونشا خونه بگیریم خیلی خوشحالم که دوباره اومد بیافتم تو دوباره من آزادتون شدم بیا خدیجه شوایی بیا بیکو دا برف نزیره نه اینو باید تاش برف نزده برو تا که دومه میرو دا برف نزده فقط خواه کنیم بتنین چرا یه بیام لایتنی بیا یه تشیان همین زینه بیا
ما جدیه ده ما سپونه ده بشی تا تون این از زنان این بکن خدیزه انگاری بشی صادقی بشی بشی تیش تیجوه خب ما باید اینو بیارم برای ما دیتری هر بیا تا خوین ببیارم خدیزه بیا بس دونی بزاکی تری رامی الان میارم بیا تو اینو ول کن تیشا چی مون ببینیم بشی بخیر وای یختی بشی زارا بزیر ما بیازیرو الان تا شرکی رو 13 خانه بیازیرو خواهیم بیا الان یرم موگم الان یا همه کلوف یارم تا گرم کن زفرا یخ زیت بکوره بیا تا گرم کن شما گرم تو آبو گرم خیلی دراستی تو تنجابی بی خدا دونه این چند روز چیزا تو دی بیام انگاشی 100 سال ممنون بود الان این قدر خوشحالم مثل مروزه لبریش باش بیم من میگفتم خدایا این بود زد بیا همون جوت تو مجرو برده چند تا بیرن شما مجرو افتن بردنید یا هم خانه بیوا گوم همون گو خطا زینش خدایا شکرت ای پروردگار هرچه هر آرزوی داره هر جوونی من هر روزای خواه عروسی کنه میخوان خازینه سردشه بابا ها گرمش کنه خوش فقط گفتم خدایا یا بوی روز زهرا و خریزه برگردن تیم خیلی اذیتت شده من ای چند رو گو میگه یا من همی زندانی آسیا باید گو میره عروسی دخواستن یعنی عروسی میکنه خیلی خوشحالم من خیلی خوشحال تو عد باید بس که به هم برسیم من نگفتم هر طوری بیان ذاتی من به خانه گفتم حضرت الله یا آخر نزاد میده آخر این سنتله و بینی بریم خم خوش همون سنو که مجدبا و زینب و بین چون برده دی همونطور باید بیام سگم من مجبا زینب حمایت کردم تا باید رسیه ما تو هم باید عروسی کنیم هر طوری آبیر این خان باید به روستا بره من آرو نه تا یه مایده نه دو مایده این جمعه همهش راضی کنان که بریسن بر علی خان شورش بکنن آخرش این خان بازی ما یه ریزم حالا سیکو باید بریسه تا هم کار خوبی چیدی که مری خان گفتی حضرت رایان ذات میده ها گنی تره زرعت نهاره گم یا خان الان خوشحالی خمخته نمیبینه چه قدر در کناریش خوشحالی فقط
ایخوا و آرزوی خوش برسه و آرزوی خوش و زنش و بچه شد نوادگانش برسه ده نمونه مردم چقدر زدری کشه ایوای آخرش باید کاری بکنم آه ما باید خانش چسبم برگردیم برای من همون روستای خمون تا مردم تمیز روستا چشاورزیشونه بکنه مردم راحت زندگی بکنن جوانل بتنین با اون کسی چی دلشون خواه خان با خان بگفتی باید تمیزش بود یزدتیله همون آدمیه که زینب و مجدبانه به رسون همون آدمی که من که آدم تجربه خفه که هیچ کاری هم نترسیم بکنیم باید این نمش بگفتی گفتم جلوش کم نوردم مشعل درست کردیم بی اومد بی بکن نه چی آدرس من نداشو بیخواه مشعل درست کردیم اومد بی بکن یدیم میگشتن بیتر رفتم پس چمر همه قایم کردم تا چیش اومد چرا خبر اصلا من نشمش اصلا زون نومد خفه شدم میگفتم مرده حالا تیگوی نمون تو زونم چی توی گوش نه نمرده خواستم یه بیچه بزنمش شد نبریسه نمونی میرم در قیدم و یه سادمون تاندمان بزن فقط اون روزی که من تا نورنین انگاشی دنیا و سرام خراب هم انگاشی دنیا و آخر رسیدی هر چیز بونج توی کردم میگفتم زهرا بونج خدیجه کردم بونج زهرای کردم هیچ تا هم نیدا ده عصبیا بیام بی که ده فقط میگفتم خدایا اگر یه تفنگ یه چیم دستان بود برم من روستا خانه و افرادش بزنم نابود کنم خوشحالترین آدم سر که زمین علاقم خدیم شد هم ترسم فرارید بدم هم صوبزی همین چه صوبزی دوباره بگن حضرت امام روستا خدیزه فراریدا دونیسی خان چقدر خان خوش بی حیثیت یابو عصبانی آبو خیلی به نظرم خیلی اذیت شو کردن جوی من جوی تنه من خان افراد خان خاپنه خوبه شو کردن یا عمل اگر برین که موت با عروسی بکنیم این بلال اینجا شو به موت و جوی خود یادداشت میفرد که من یه روستای زندگی کردیم مثل این مجدبا جوم خیلی سرخان حساسه خیلی این سنت رقمون داره بیش تاشو دار بیش تا همون زلیل شو کنیم آره ناره هر چی بهش گفتم اصلا من این گوشش نیاره جوی تا از روزی که زینب ده نانش ده سرسخت بازم بیشتر مخالفانی فقط آدم باید شجاعت داشته بود آدم باید عشقی که من سینه‌اش تلاش بکنه مثل ما که هر طوری بدی من ذات دام گفتم قول دام گفتم موت آخرش باید عروسی کنم خیلی خوشحال مدام ها آره که زنان جوت هم اینجا خوبی که جوت خوبی رفتم تو تا جوت خوبی یه وای زهرا هم هیچی نگو که دیده برداشت اومد بی آزادت کرد ها خسته آبیدی خیلی بس یه رو اومه و تی خانو اطراف خانم من بردن شد خب ایشا بشینی هم برای این دوشی مزن کنم بیار باش زیبی باش بیا بقدر چی خیلی لباس بعد شمونش یخ زدی بیو برو بشین تا همون خیلی سرد هوا هیچی هم ناری ماشا بخریم تا صبحی برای یه جایی می یکی پناهمون نیدی می روستایل دیر آبویم برای روستایل وری خوبه این نمیرسیدین دا اینجا تمر منش بابا اینجا زهرا خانم اینجا تمر منش بشو منش به تا صبحی که شو پات
بتونه بوسش بتونه بی بیا بغلم بیا بغلم بیا بغلم گفتم بخواه برای این آقا بیا بیا بره برادرش خدیجه پکار در مورد زرنا باش انجام دی؟ نه مثلا رو اصلا یوم نیدش و تو بره مسارا خوص جوتی گو خوص تو خواست در فرجی بود چی گم در فرج شم گم در فرج شم که برمش کار درمانی خم زفتشی کنم همش قولی دروی وتیدا ایگشی که به این یوم میره تا حمایت تو کنه ستا ما تو چه مراقب تو بود از جوی میره مزرعت بی نه زن داشت بچه داشت خوص تو وزن بچه خشی رسی بابا یو رسی چی یه بچه معلولی نیومه بده تو بریز تا زب بکنیم دیدو پرال بریزش دیدو پرال بریزش دیدو پرال بریزش ستمنيجلو فقط هر طوری آبیده باید به روستا صبحزی بریم یه جایده بریم یه روستایده باش فقط باید قوی بوی پای همه چی واسامه تو باید پای همه چی واسی تو باید بتری تحمل کنی سختی لد هر سختی با آخرش یه آسونی داره زهرا گرم شابو خوب پتوش آوردم تو پتوش از رنگی چه چشیدم تا پتوش آوردم دست در نکنی اگر جوتم بلند آبی بخواستی بگفته همون رو مثل آم خان ایکشمش ده زون من آمی میچف دستم گفتم هر چشی آبی آبو باید برم اون رو خریدن انزاد بدم مرسی یه روسه چه دلوی کنی؟ دلوی کسیش؟ دلوی کن؟ خیلی خوشحالم بیام خیلی انگاری دنیا ندانمه نه ایره هم دست اپراتور در نکنه من فرار کردن تا خیلی نقش داشت دستش در نکنی چه گوشین دعوت تازه این زی دستش در نکنه یه روزی یه جدی میریم رستا نگرانش نبود یه روزی همی سنتر همش ببینی رفت فقط عقلیان زونه الامروزی سیستم اسم مجبا نیخوان بپذیرن که باید عشق زندگی شو بود نیخوان بپذیرن که باید خان تصمیم مجرسی شو صوبزی هر طوری آبی با ایدن تاش کنی بره الان شوی الان میتونیم بریم باید صوبزی زیوری سیم بریم یه روستایی بریم دیر آبویم بریم یه روستایی بسا یکی یک کاری دامومون یه گاوداری یه چیه اما رو که هم رفتم بی یک کاری چیگی بیامون گاوداری سیم کار بکن که من تاشانه نیست اگر او روزی شانه نگیروتین در رفتیم گاوداری هیچ نیدید بریم همون رو صوبزی ریم من همون روستا پرسشی کنی ولی ترسان دوباره با دین بیان من همون روستا باید بریم یه روستایی ده که دادین مون نیان برای همون چه کار گفتی کار زوسو من رفتم تا یه چی خو بیایی یه گاوداری دارن گام من شه گاهل اون زمینه لاهای سر زمینه لاهای زمینه ما برای درختل ما پاچه نیکنی گاهل ما زب کنی کوترشون بروفی خب شرایط مناسیش گفتی؟ ها شرایط من هم سیش گفتم گام قضیه ما سننه من روستای ما خان بازی نیلن زون الوا عروسی کنه
اینقدر دل احساس سیم که گفتم زهرا هم ایتنه نه کاشتی بریم بلمون آدم خوبی بی به شرایط من چیزیش گفتم خیلی ناراحت آبی گم روستای ما این خان بازی هل خیلی وقت پیش وری ساره حالا صوبزی ایره من همون روستا ایره اگر جامو داخ بهتر جامونا هم ده مجبوریم برای من کوبیاونل تامن استوی سختی بکشیم سختی بدیم بخیم تامن استوی صوبی ری صوبزی هر طور یابی ایره بعد مواظب زهرا بود زهرا امیر بشی تا بیام ندیدم بتا بدون پرینه بیاری بیام مانی بشی تا بیام خیلی عاشقی همین جپل داره من تا جون دارم های عشق میاد عاشقی همین جپل هم داره سیدم کن روزی که عروسی کنیم یه دستگل خوبی باید خوشحالی تجربه کنیم سردی و گرمینه در کنار هم بتریم تحمل بکنیم تا آخرش عشقمو پیروز آمون آخرش این خان بازی بتریم شکست کنیم آخر پیروز دیدیم خب برای بشید تا برای بخوام بیا گرم آبی خوب گرم آشان هر تایی بو گسته‌ای و تعمدی کنیم آسابزی که برای من یه روستای برای یه خورده نون یه چی بنیتی دیگه که بچه بکنم آنه قولتی دام که این خانبازی به همه زیادی ریسه خان قبول میکنه همه صابزی که من روستا پخشابو که حضرت رامه تی خان افرادش تی جوش خدیزه نزاد داور داشت بردش همه دوریت قصیش به دیابو همه چی دراسی بو موقعش خب بیا بشی یکی دیاب یره یکی دیاب یره خب بیا بشی سرتونم نیست سرم تا بتونه بومری تو نه با مراقب بود که نیام موشری زهرا فقط سرمان نخری میخوام نیام تا بشینی همین دیگهش تا بشینی تا صبح هم بشینی فقط دست بدون سرتم سرم بهترین حس دنیای نه که خمو در کناری عجب عشقمو همیتنا زنده بود خیلی حس خوبیه خدایا این خوشحالی نه هیچ وقت به امام است